بچه تو این ویدیو میخوام به طراحی صحنه توی بلندر بپردازیم، مثل ویدیوهای کانال گراویتی که خیلیاتون برای من فرستاده بودید که یک کانال تحلیلی مقایسه‌ای هست. میاد یک سری ویدیوها با موضوعات مختلف، مثلا در قالب فناوری‌های دفاعی، نظامی و توانایی‌های هر کشور رو با هم مقایسه میکنه توی ویدیو و این رو به شکل انیمیشن در میاره. همین کار رو توی بلندر میتونیم خیلی راحت انجام بدیم. فقط کافیه که بدونیم چجوری اون مدلامون رو بچینیم و حرکت دوربین داشته باشیم. متن و پرچم و هر چیزی که نیاز هست رو میتونیم توی صحنه اضافه کنیم. یه چند تا ویدیو هم از این کانال بهتون نشون بدم و بعد بریم سر وقت طراحی صحنه. خب خیلی راحت و سریع اول زمینش رو طراحی میکنم. یه وسعت بزرگی داره که متریال شطرنجی داره. از قسمت شیدینگ من روی نیو میزنم و اینجا شیفت ای رو میزنم. تو قسمت سرچ میکنید چکر تکسچر. خب اینو که وارد کنید بهتون محیط زمینی شطرنجی رو بهتون میده. فقط اینکه الان این من پلنو که بزرگ کردم خیلی بزرگه، میخوام که این رو من کنترل تی رو میزنم که از اینجا مپینگ برای من بیاد، نود مپینگ. میخوام اینو کوچیک‌تر کنم. ببین از این قسمت اسکیلی که اینجا قرار داره و این مپینگ هم یه ادانه که شما باید اگه براتون فعال نیست از قسمت ادیت پرفورمنس میرید و این نود رنگلی که اینجا قرار داره این رو شما باید نصب کنید. خب ببین مثلا اسکیل رو میتونم بذارم روی 15 ببین اینجوری ریز میشه. باز بعدا میتونم تغییرات رو انجام بدم. خب این از زمین. و این که حالا اگه بخوایم شبیه همون کانال گراویتی هم در بیاره، میتونیم اینو رنگش رو تاریکتر و به سمت آبی ببریم. یه همچین حالتی. نورش رو میتونیم کم کنیم. خب بچه دقت کرده باشید اون پشت هم یه سری ساختمون گذاشته. من میتونم این مدل رو وارد کنم. ارزش اینجا وارد میکنم. خیلی بزرگه، اینو من کوچیک میکنم و قرارش میدم اینجا بیفته مثلا این طرف از این نمو. آره ببین میتونه اونجا قرار داشته باشه. بذار اینو من توی کالکشنم بذارم و این رو چند تا پنجره براش باز کنیم. خب اینو میتونم یه ذره بیارم جلوتر. اینجا یه طراحی رو داشته باشیم. خب این از این ویدیوی اول که دیدید خب راجع به موشک دیگه موضوعش. و بچه اینو توی کانال تلگرام گذاشتم و مدل زبودی موشک‌ها رو گذاشتم. لینکش رو میذارم تو قسمت دیسکریپشن، حتما عضو بشید و بتونید که از اینجا دانلودش کنید. خب من میندازم اینجا اپند آبجکت و تمامیش رو ببینم همش همینجاست دیگه. آره به همراه متن ها. ببین همه رو من لود کردم و گذاشتم اینجا. خب میتونم براش یک کالکشن هم در نظر بگیرم. یه خیلی مرتب اینجا قرار داشته باشه. ببین بذار اصلا اینو ببرمش اینور. مثلا من به ترتیب قد اومدم انجامش شدم از کوتاه ترینش. بعد هر کدوم از اینا رو بذار ببینم اول کدوم بود. موشک هرمز. هر کدوم از اینا رو رفتم سرچ کردم، حالا هم توی هوش مصنوعی هم توی گوگل، که ببینم مثلا طول اندازش چقدر، بردش چقدر، وزنش و تاریخ رونمایی و سرعتش و همه اینا رو اومدم سرچ کردم و اطلاعاتش رو در آوردم که دقیق اینجا قرار داشته باشه. خب مثلا از موشک هرمز شروع کنیم. کجاست اینا؟ خب میتونم شیفتی رو بزنم همینو ازش کپی بگیرم. بعد اینکه توی چه جایگاهی قرار داشته باشه میذارم اینجا. یه خورده اسکیل این اینجا قرار داشته باشه. بعد اینکه من شیفت اس رو بزنم. بذار این کیبوردم براتون فعال کنم ببینید دارم چیو میزنم. ببین الان تیردی کرسرم کجاست؟ اینجاست. من اگه بخوام
یه چیزی اینجا اد کنم، مثلا یه دونه کیوب بیارم، این میفته اینجا. خب دلیل این که میخوام این 3D کرسر رو بندازم اینجا، ببین من شیفت اس رو میزنم و کرسر تو سلکتد که 3D کرسر بده اینجا. حالا هرچی من اسپان کنم، مثلا یه دونه کیوب بیارم میفته اینجا دیگه، از اونجا 2 ساعت بر ندارم بیارم اینجا بکشمش. خب دلیلش اینه که سریعتر من کارم انجام بدم. خب توی محور وای، حالا اینکه بخوایم اطلاعاتش رو وارد کنیم، هر موشک رو مثلا میتونم یه دونه از این پلنا بیارم، بعد روش تکسچر بندازم. حالا چه جوری؟ اینکه بخوایم متن رو بنویسیم باید بریم توی فتوشاپ انجامش بدیم. خب یه دونه اینجا که از قبل نوشتم سیف هست، حالا بخوام روی نیو بزنم، ببین روی 1080 در 1080. خب روی همین تنظیمات که اینجا من نوشتم پیکسل 1080 در 1080 شما میزنید. اینجا میتونم رنگ مشکی رو روش بندازم. حالا دیگه باید متن رو بنویسید دیگه، میرید اطلاعاتش رو در میارید. بذارید فارسی، این مشکیه، مثلا موشک هرمز. خب اینو من بزرگ کنم بذارم اینجا. بعد فتوشاپ که دیگه باید بلد باشه چجوریه. اینجا مثلا فونتش رو میتونم تغییر بدم، با هر فونتی که میخوام میتونم بذارم. روی لاله‌زار گذاشتم من. بعد اینکه من میتونم رنگش رو مثلا روی زرد بذارم. بعد آلتو نگر میدارم، اینو میکشم پایین. بعد اینجا یک اطلاعات دیگه، مثلا اینکه بردش چقدره. خب 2 نقطه، مثلا بردش 2000 کیلومتر. خب مثلا اینجا نوشتم. حالا اینو باز باید برم اطلاعات دقیقش رو ببینم. خب الان یادم نیست، میتونم باز رنگ اینو تغییر بدم. مثلا برای برد میتونم رنگش رو بذارم روی قرمز. خب یه خورده کوچیک‌ترش میکنم میذارم اینجا. بعد دوباره آلتو نگه میدارم که ازش کپی بشه، همینو بکشم پایین. مثلا اینجا یه اطلاعات دیگه باشه، مثلا سرعتش 5 ماخ باشه. خب و رنگ آبی. کلش انتخاب نبود. این از این. بعد دوباره همینجور اطلاعات بیشتر که همونطور که گفتم هر کدوم از این موشک‌ها رو رفتم اطلاعاتشو در آوردم و شما میتونید توی گوگل سرچ کنید، از هوش مصنوعی میتونید بپرسید و هر کدوم از اینا رو ببین، بیاید و متنشو بنویسید. بعد خروجی رو که گرفتین به شکل عکس توی بلندر قسمت شیدینگ. خب ببین من روی پلنم. خب بذار این نقطه رو بزنم که بیاد اینجا روی نیو. خب مثلا همین هرمزی که وجود داره میذارمش اینجا. ببین الان اینجا که کجه، کنترل تی رو میتونم بزنم و توی روتیشن x منفی 90 رو بهش بدم که اینجا برای من صاف بشه. خب این از این. ببین این اطلاعات مربوط به این موشک. خب حالا اون یکی بذار حالا بر اساس قد هم نباشه، اونی که طویل ترینشه. البته ببین من اینجا تیر دیکسری که گذاشتم میتونم اینو بزنم و سری ببرمش این طرف. خب ببین هر کدوم از اینا رو اینجوری میذارم که سریعتر بذارم اینجا. خب ببین برای این یکی اینجا رو داریم، اینور و یکی هم اینجا. خب ببین از همین من میتونم کپی بگیرم، توی محور وای میکشمش، میتونم یه خورده حتی ببرم بالاتر بزرگترش کنم. فقط این که از قسمت شیدینگ ببین اینجا چون ما کپی کردیم، هر تغییری که روی این اضافه کنم، مثلا بخوام عکسش رو عوض کنیم، روی این یکی هم اعمال میشه. خب بنابراین روی این دوه میزنم که مستقل بشه. حالا روی این فولدره میزنم بخوام عکسش رو عوض کنم. خب اطلاعات مربوط به این موشک که همین قرار داره با همین تنظیماتی که اینجا هست. اینجا ببین طولش یه 17 متر 18 متر. فکر می‌کنم یه سری سایت هم گفتن 18 متر هست. حالا دیگه اینو گذاشتم. مثلا بردش ببین 2000 تا 2500 کیلومتر، سرعتش 12 ماخ و وزنش 23 تن و تاریخ رونمایی اینا رو
همه رو میگم تو فتوشاپ انجام دادیم و اینو گذاشتیم اینجا. خب برای بعدی هم همینطور اینو من کافی که بندازم اینجا و از قسمت شیدینگ روی این دوباره میزنم و فکر میکنم این رد باشه، نمیدونم الان همینجوری فعلا دارم بهتون نشون میدم. و برای این یکی هم باز میتونیم تغییرات رو روش انجام میده. بذار من یه چند تا موشک بیارم که فقط شما ببینید. حالا هدف اینه که اون چیدمان صحنه رو اینا رو شما ببینید. خب یه سیوی هم کنیم که نپره. بعد اینجا یه دونه پرچم هم میتونم قرار بدم. 90 درجه. خب ببین ساب دیوایتر که قطعا باید ببریم بالا، مثلا این مقدار 50 تا اینا. خب خیلی هم نمیخوام بالا باشه و یه نقطه بالا با پایینش کافیه. باز میتونید روش کار کنید روی شبیه سازی پارچه. شیپش رو میذارم روی این ورتکس گروپی که انتخاب کردم که بهش وصل باشه و پلی کنم این مثل یه پرچم. این شید اسموس هم که بهش میذارم که نرم بشه بافتش و اینا. خب حالا تکسچر مربوط به پرچم ایران دوباره روی شیدینگ، نیو متریال، اینو از اینجا درگ اند دراپ میکنم و وصلش میکنم اینجا. خب کنترل اسمس اومد، کنترل تی، این هم منفی 90 درجه. خب این از این. خب این که اینجوری داره میفته باید بهش نیروی باد رو اضافه کنیم. خب شیفت A از قسمت فورس فیلد باد رو میاریم. بذار اینجوری صاف بیاد اینجا و بذاریم مقدار 100 تا رو بزنیم. اینو ما چون زیاد اسکیل کردیم فکر کنم باید یه 2000 تایی براش در نظر بگیریم. بازم نشد 10,000 تا. خب یه سری تاثیراتی داره روش میذاره، میخوام بیشتر باشه. مقدار نیرو رو بیشتر میکنه دیگه. یه خورده باید وایسید که این بیاد. خب ببین این بافتش داره، بافت پارچه داره هی تو هم میره. باید بیاید و تنظیمش کنید اینو. از قسمت کالیژن سلف کالیژن رو بهش میدم. به این سلف معنی خودی دیگه، یعنی اینکه این بافتی که این پارچه داره توی همدیگه فرو میره و اگه سنگین میشه اینو میتونید شما کمتر کنید. این هم همینطور روی همچین اعداد ارقامی میذاره. باید تست کنید دیگه ببینید چه جوری میشه. خب ممکنه که خورده این اف پی اس رو میبینید اینجوری کنه. الان خیلی اوکیه. خب بعد اینکه برای این میله هم میشه یه متریال دلخواه بهش داد و کالیژن رامت هم بهش میدم، به خاطر اینکه کالیژن این پارچه بخواد برخورد کنه اون رو به عنوان یک جسم بشناسه. خب این هم به همین راحتی. خب بچه در نهایت برای اینکه بخواد رندر رو بگیرید حتما باید از این پارچه کش رو بگیرید. من یه بیک ازش میگیرم فعلا تا فریم 250. حالا بستگی به صحنه‌تون داره، ممکنه که شما 2000 فریم
بخواد بگیریم مثلا من الان همین ویدیو که اول دیدین 2000 فریم هست، این حالا گذاشتیم رو 250. ببین الان من بیک رو که گرفتم هر چقدر جلو عقب کنم دیگه به هم نمیریزه. خب ببین اینو من میذارم روی سایکل روی جی پی یو باشه، دینویز هم بهش میدم اپتیکس. برای خروجی هم اینو میذارم روی اپتیکس و اینا. موشن بلور نمیخواد، حرکت خاصی نداریم، اینم برای اینکه رندرمون سریعتر باشه. خب میتونیم مثلا روی 64 تا 128 بذاریم، خوبه 64 حتی 32 هم میشه، چون چیز خاصی اینجا نداره که. بعد دوربین، حالا کامera رو اینجا میارم. ببین کنترل آلت 0 رو میزنم که سری دوربین بیاد اینجا و دوربین رو باید تنظیم کنیم. خب من اینو بذارم روی لوکال، بیارمش عقب 50 میلیمتر، همین خوبه. میتونید لنز مثلا تو 35 هم البته خوبه، ولی همین 50 هم خوبه. خب ببین مثلا اول یکی این که این زمین میتونه بزرگتر باشه، من اینو میتونم اسکیلش کنم. اگه میبینید کمه اسکیلش کنید. خب ببین من اینو خیلی بزرگتر میکنم و دوباره برای این شطرنجیش هم پنجاه، مثلا ایکسش 50 باشه، اینی که چیه وایش هم 100. خب برای شطرنجی چون ما بزرگتر کردیم باید دوباره این زمین شطرنجیش رو اوکی تر کنیم. و اگرم میخواید که شطرنجش بزرگتر باشه میتونید اینو کمتر کنید. خب مثلا اینجوری به جای 50 باشه مثلا 35 و اینا، و این هم مثلا روی 65 اینا باشه اگه خیلی زیاده. خب پس زمین رو من بزرگتر کردم. از اینجا هم دوربین رو نامپد 0 رو بزنیم بریم تو نمای دوربین. ببین حالا من کل موشک ها رو نچیدم، خب چون زمان ویدیو هم زیاد میشه و بیخودی هم زیاد میشه، یعنی شما یه چند تا همین چیدمانشو که بدونید چه جوریه دیگه، مثلا همین چند تا موشکی که گذاشتم دیگه بقیه‌اشو میدید 1 ساعت 2 ساعت میتونید روش وقت بذارید. حالا هر چند تا موشک که میخواد باشه، یا هر موزه مثلا میخواد ماشین باشه، میخواد تو زمینه هوش مصنوعی باشه، تو زمینه ابزارالات مختلف باشه، هر چیزی رو شما میتونید اینجا قرار بدید. خب اینو من بذارمش اینجا و از اینجا هم اسکای تکسچر رو میارم بذاریم تو رندر. نورمون، نور خورشید زیاده، این یکم بیاد پایین. این که از کجا بتابه اینا رو میتونید تنظیم کنید. بعد فریم 0. ببین من اینو یه خورده باز دورتر کنم، این یه خورده بیاد پایین تر. خب دوربینمون اینجا من کار رو میزنم لوکیشن و روتیشن، مثلا تا فریم 100 این بره جلو، دوباره لوکیشن و روتیشن. ببین ما یه انیمیشنی رو اینجا بهش میدیم. بعد اینجا میچرخه، بذاریم بذارم روی حالت گلوبال. خب این تا اینجا میاد لوکیشن و روتیشن. ببین چجوری میشه، این میاد اینجا. خب سرعتش زیاده، میگم اینو مثلا تا 2000 تا که بره، اینو شما باید فاصله کیفریم رو باید فاصله بدید. خب ببین الان آرومتر و نرمتر اتفاق میفته.
این مثلا تا اینجا میاد، بعد میخوای اینجا یه خورده باز بیشتر مکس کنه، مثلا تا اینجا دوباره لوکیشن براتون میگه یه همچین خطی رو اینجا بهش میده. ببین الان این پرچمه تا 250 فریم ما واسش بیک رو گرفتیم و برای اینکه بیشتر بشه دوباره باید دیلیت بیک رو بزنیم. بذار فعلا تا 800 من اینو ببرم، من طول میکشه. الان من تو 2000 بخوام انجامش بدم، ببین هر چند تا فریم که داریم مثلا 2000 تا سن باید بذاره روی 2000 تا. الان تازه 250 رو رد کرده. خب بیک تموم شد. دوربینمون کو، کامera تا اینجا اومد، بعد دوباره راه بیفته به سمت این طرف. ببین من فقط اینو هولش میدم، مثلا این میاد عقب‌تر، این عقب‌تر میاد یه خورده بیاد به سمت بالا اینجا. کا لوکیشن و روتیشن ببین میاد اینجا. بعد بخوای ادامه دار باشه اینو باز اینجوری میکشی و لوکیشن و روتیشن ببین الان خب سرعتش زیاده، باز اینو من میکشم، فاصله کی فریما رو بیشتر میکنم. ببین خیلی نرم داره میره به سمت جلو. مجدد مثلا تو فریم 700 اینو من باز میگیرم و میکشم. ببین چجوری میشه. دوباره یه پلی کنم، به این شکل ادامه پیدا میکنه تا هر جایی که مدل سه‌بعدیتون قرار داره. یه چند تا نکته هم بگم. ببین مثلا میخوای که از این چند تا از یه مدل سه‌بعدی، بذار همه رو پاک کنم یه مثال دیگه مثلا بزنیم. ماشین بیاریم، کاش لوپولی میزدم چون ممکنه که حجم یعنی سنگین باشه بخوام ازش تکثیر کنم. مثلا اطلاعات مربوط به ماشینا رو بخوایم وارد کنم، اینم دقیقا مثل همونه. بعد مثلا بعضیا میان اینجا ستون میذارن، یه ستون اینجا قرار میدن، یه متریالی هم بهش بدیم، نه متالیک نمیخواد. بعد این که مثلا بذار حتی اینجا رو من آی رو میزنم، یه اینسرتی اینجا من از قسمت شیپ کی روی ببین از حالت ادیت مود خارج شدم. خب یه بار میزنم روی به اضافه، میخوام که این اکسترود بشه به سمت بالا بیاد. خب و یکی دیگه بهش میدم ولیو روی 1000 باشه، این بیاد به سمت بالا. ببین به این شکل میتونیم یه انیمیشن اینجا بهش بدیم. خب مثلا از فریم 50 که شروع میشه تا 100 ببین اینجوری میاد به سمت بالا. کی فریم رو بهش ندادم. ببین من پلی کنم این میاد به سمت بالا و اینجا میتونه باز یه سری متن قرار بگیره، یه انیمیشن داشته باشه. برای این هم من به جای اینکه بیام از این شیفتی بگیرم کپی بگیرم، میتونم آلت دی رو بزنم. ببین آلت دی رو که بزنم میتونه توی رم سیستممون خیلی بهینه تر عمل کنه و فضای صحنمون رو سنگین نکنه. یعنی شما شیفتی که بخواید انجام بدین، ببین من اینجا یه مثالی رو بهتون بزنم. یه دونه مانکی بیاریم با همین پالیگانی که داره. ببین دقت کن به اینجا اج و فیس و ورتکساش. من الان شیفتی رو میزنم، فیسش ببینی برای این 500 الان من روی جفتش باشه نکن میشه 1000 تا و اگه یکی دیگه انجام بدم میشه 1500. ببین مجموعش این ورا هر کدوم فیسش که میشه اینا، این صفحاتی که اینجا قرار داره. خب هر کدوم از اینا 500 تاست داخلی و خارجیش. و اگه از این ما 4 تا داشته باشیم ازش شیفتی رو دارم میزنم و ببین اینجا هم براتون فعال کنم.
کپی که دارم میگیرم الان 2000 تا و اینا خب توی یه سری مدل‌های سه‌بعدی که انجام میدم ممکنه که خیلی سنگین بشه. میتونیم آلت دی رو بهش بدیم. ببین آلت دی رو که من بزنم همون 500 تاست. میبینی آلت دی کپی دارم میگیرم ولی خب فرقش با اینه که سنگین نمیشه. میتونیم این کار رو انجام بدیم. یک راه دیگه که وجود داره میتونیم از مودیفایر رو استفاده کنیم. میتونم اینجا سرچ کنم اری و اینجا هر چند تا که خواستم انجام بدم. بخوام خیلی مثلا سریع انجامش بدم و دوباره میتونم یک اری دیگه بیارم توی یک محور دیگه. خب اینجوری هم دیدید که تو همین کانال گرویتی هم بود. خب مثلا یه چند تا تانک آورده، چند تا ماشین آورده، چند تا جت و جنگنده رو آورده، زیادم هست. خب هم میتونه اینجوری انجامش بده، همین که میتونه آلت دی رو بزنی و ازش تکثیر کنی. خب اینجوری سریعتر میتونی اری کنی و از همش کپی بگیری. خب پس من آلت دی رو که بزنم میتونم از این کپی بگیرم. و یه نکته ای هم که میمونه، ببین مثلا الان من آلت دی رو میزنم توی محور وای، اینو میکشم جلو. خب یه بار دیگه آلت دی توی محور وای به سمت جلو. حالا شیفت آر، ببین شیفت آر رو که بزنم همون تکرار عمل قبل رو برای من انجام میده. خب حالا از این دوباره آلت دی توی محور X یه بار دیگه میتونم بزنم توی محور X، دوباره شیفت آر، ببین شیفت آر رو هیت کنترل میزنم تکرار عمل قبلی. خب میخوام که چند تا ماشین اینجا وجود داشته باشه و دوباره آلت دی توی محور X، آلت دی توی محور X و شیفت آر. میبینی اینجوری صحنه رو میتونی بچینی دیگه. الان من بخوام اینجا مثلا کلا پر بشه هی باید این کار رو انجام بدم و دوربین حالا مثلا میذارم اینجا، میگم که مثلا فلان شرکت انقدر ماشین تولید میکنه مثلا توی یک ماه. خب از این ویدیوهای تحلیلی مقایسه که بخوای بذاری مثلا راجع به ماشین، خودرو یا هر موضوع دیگه میتونی این کارو توی صحنه انجام بدی. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه‌ها لایک و کامنت یادتون نره و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو دنبال کنید. مرسی.